اون دختره اینجاست یا رفته؟ کدوم دختره؟ چی داری میگی خواهر؟ برای چی اینقدر حواس پرت شدی آخه؟ دارم زویا رو میگم دیگه. تو داری زویا رو میگی؟ خب معلومه، همون دختری که برای هممون شده مایه عذاب. دارم بهت میگم آخه این دلسوزی شاهرخ آخرش برای هممون میشه مصیبت. شاهرخ اومد. نفیسه وایسا نفیسه ببین چی میگم. نفیسه هیچ معلومه اینجا چه خبره؟ چطور جرأت کردی با شاهرخ اینقدر راحت بشی ها؟ دختر من مریضه ولی معنیش این نیست که تو بشی صاحب این خونه. زنتایی نمیخوام یک کلمه ازت بشنوم. من اینجور دخترها رو خیلی خوب میشناسم، همه ی حقه هاشون رو هم خوب بلدم. زنتایی ساکت شو. این به خاطر تو اینقدر جرأت پیدا کرده که داره خواب اینو میبینه جای دختر منو بگیره. من هیچ وقت نمیذارم این اتفاق بیفته. برو همین حالا از اینجا برو. دارید چی کار میکنی؟ این اینجا نمیره. چرا نمیره؟ برای اینکه اینجا خونشه. یعنی چی؟ زویا الان زن منه. چی؟ सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरे